This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 120. 1. من امروز 4 کیلو انار از میوه فروشی برای دوستم خریدم. 2. خیلی دلم می‌خواهد دوباره شما را ببینم. 3. من مادرم را بیش از هر کس دوست دارم. 4. ابن سینا در حدود 1000 سال پیش در ایران به دنیا آمد. 5. او کتابخانه کوچکی برای خود درست کرد. 6. یکی از شاگردها داستانی را در کلاس تعریف کرد. 7. هرچه برای خود دوست داری برای دیگران هم دوست بدار. 8. آقای آمری خواندن و نوشتن را به من یاد داد. 9. هر سال مقدار زیادی نفت از ایران به کشورهای دیگر فرستاده می شود. 10. من زیباترین گل بهاری را در خنده آن بچه یتیم دیدم.